سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید خوب باشید. ما در شهر تهرانیم، اومدیم به محله سعادت آباد که یکی از بهترین محله های تهران به حساب میاد و میخوایم بریم تو این ویدیو حال و هوای مرکز تجاری اوپال رو که یکی از لاکچری ترین مرکز خریدهای تهران و میتونم بگم حتی ایران رو ببینیم. مرکز تجاری اوپال توی محله سعادت آباد توی شمال غرب تهران و یکی از بهترین مرکز خریدهای ایرانه. حالا دلیلی که اینو بهتون میگم اینه که خیلی کامله از نظر اینکه این مرکز خرید علاوه بر فروشگاه‌های لباس برای خانوم‌ها و آقایون و حتی بچه‌ها که خیلی کامله، کلی فروشگاه لوازم خونه و دکوری داره، هایپر مارکت برای خرید مواد غذایی داره، طلا فروشی و جواهر فروشی و اینکه کلی رستوران و کافه و فودکورت داره که میریم تو این ویدیو بهتون نشون میدیم و یه مجموعه ورزشی هم داره که سالن بیلیارد و بولینگ و گیمینگ و کلا یه مرکز خرید خیلی کامله که اگه بیاین اینجا راحت میتونید حتی 3-4 ساعت اینجا قدم بزنید و حالا اون چیزی که میخواین رو بخرید.
Olha, olha.